جهودکشان یک رمان تاریخی است که برخی از پژوهشگران آن را با توجه به اصول داستان نویسی نخستین رمان تاریخی به زبان فارسی می‌دانند. تا همین 2 دهه پیش این رمان تقریباً ناشناخته بود. فقط چند نسخه خطی از آن در کتابخانه‌ها وجود داشت و حتی نام نویسنده‌اش هم مشخص نبود. بعدها هارون بهمن با بررسی نسخه ها و منابع ارمنی این اثر را به نویسنده ارمنی به نام هامبارتسوم آراکلیان نسبت داد، یک کنشگر فرهنگی و اجتماعی متولد 1855 میلادی که بخشی از زندگیش را در تبریز گذراند و به زبانهای ارمنی و فارسی تسلط داشت. امروزه بیشتر پژوهشگران این انتساب را معتبر می‌دانند، هرچند هنوز درباره اینکه متن ابتدا به فارسی نوشته شده یا ارمنی اتفاق نظر کاملی وجود ندارد. از این رمان ترجمه ارمنی در سال 1902 و ترجمه روسی در سال 1913 منتشر شده است. همین موضوع نشان می‌دهد که این اثر دست کم در آغاز قرن 20 وجود داشته و برخلاف بعضی حدس‌های قدیمی کتابی متأخر یا جعلی نیست. متن فارسی جهودکشان به تصحیح هارون بهمن در 1388 خورشیدی از سوی انتشارات شرکت کتاب در لس آنجلس منتشر شده است. رمان تاریخی جهودکشان در 16 فصل روایت می شود و ماجرای آن در روزگار محمدشاه قاجار می گذرد، یعنی 50 سال قبل از زمان نوشتن این رمان. محور اصلی داستان عشق 2 جوان یهودی ساکن محله یهودیان تهران، یستیر و صادوق است که در آستانه ازدواج قرار دارند. اما زیبایی یستیر او را در مرکز رقابت و طمع 2 آخوند با نفوذ و طماع قرار می‌دهد. یکی امام جمعه تهران و دیگری سیدی که با سوء استفاده از موقعیت خود و وضعیت دشوار یهودیان دختر را به عقد خود در می آورد. رقابت این 2 کم کم به دربار کشیده می شود و پشت پرده فساد، قدرت طلبی و سوء استفاده از مذهب را آشکار می کند. امام جمعه تهدید می کند که اگر یستیر خواسته های او را نپذیرد مردم را به جهودکشان تحریک خواهد کرد و دختر در برابر انتخابی هولناک قرار می گیرد: عشق و آزادی خود را قربانی کند یا شاهد قتل عام همکیشانش باشد. در کنار این خط اصلی نویسنده از فرصت استفاده می کند تا تصویری گسترده از جامعه قاجاری ارائه دهد، از فساد دربار و حرمسرا گرفته تا رقابت‌ها برای کسب قدرت و ثروت بیشتر، از ایجاد قحطی مصنوعی، بی‌قدرتی شاه و ضعف نظام مدیریت و حکمرانی ایران در آن زمان تا آزار و کشتار اقلیت‌های مذهبی از جمله بابیان و دخالت روس و انگلیس در سیاست داخلی. آراکلیان از دل همین فضای تاریخی یک داستان پرتعلیق ساخته است، داستانی که در آن دسیسه‌های سیاسی، تعصب مذهبی، فساد قدرت و زندگی مردم عادی در هم تنیده می‌شوند. امیرعلی فلاحیان، پژوهشگر تاریخ و فرهنگ یهودیان ایران، درباره عنوان، مضمون اصلی کتاب و سندیت تاریخی آن میگوید: درباره عنوان جهودکشان میشه گفت در واقع این نخستین متنیه که در اون چنین عنوانی با تعریف خاصی که در این کتاب اومده به کار رفته. تعریف خاصش هم در یکی از فصلهای کتاب اومده و از قول یکی از مقامات دربار گفته میشه
که مسلمان ها بر حسب رسوم قدیمیشون سالی یک دفعه به یهودی ها حمله میکردن و تعدادی از اونها رو میکشتن تا جمعیت یهودی ها از یک حد خاصی بیشتر نشه یا بتونن پول و اموالی از اونها رو به تاراج ببرن. خب خیلی روشنه که ما اینجا با یه سند تاریخی مواجه نیستیم. تا این لحظه گزارشی درباره چنین رسمی در منابع در دسترس ما دیده نشده. به هر حال دوره قاجار زمانیه که پای بسیاری از مقامات خارجی، اعضای سفارتخونه ها، میسیونرها، پژوهشگران قرن 19 به ایران باز شده. در داخل کشور هم گروهی که میشه بهشون پیشگامان جریان روشنفکری و مشروطه خواهی گفت متن‌های مختلفی نوشتن. ضمن اینکه خود جوامع یهود هم در این دوران با مجامع یهودی غرب به خصوص در انگلستان و فرانسه آشنا شدند و گزارش هایی از وضعیت یهودیان ایران برای این مجامع ارسال شده و در بلتنهاشون هم منتشر شده. شخصا در این آثار با این تنوعی که دارن ندیدم که به چنین رسمی اشاره شده باشه در ایران. ما واقعی مثل الله داد رو در مشهد در همین دوران داریم که به قتل حدود 30 یهودی و تاراج محله و رخدادهای بعدی منجر شده. ولی این یه واقعی خاص در اون دوره بوده و رسم هر ساله نبوده. غیر از این موضوع، وضعیتی که از یهودیان ایران در این رمان اومده به نظرم کاملا منطبق با شرایط اون دوره است. یعنی یه جامعه عمیقاً بی‌پناه، ترس خورده، بسیار منزوی، محتاط و هر لحظه در معرض خطر. یعنی به راحتی یک آخوندی میتونست با یک تفسیر خاص تهدید بسیار جدی برای یهودی ها ایجاد کنه که البته کردند و گزارش های مختلفی درباره یهودی آزاری و رفتار اقلیت ستیزانه تعدادی از این ملاهای بلاد رو در شهرهای کشور در این دوره گزارش هاش رو در دست داریم. بنابراین جهودکشان یک اثر ادبی در ژانر رمان تاریخی، یعنی زمینه و صحنه اصلی در یک بستر تاریخی با شخصیت‌های تاریخی در یک فضای اجتماعی و سیاسی و فرهنگی واقعی و در جغرافیای واقعی شهر تهران در میانه قاجار شکل گرفته و هامباتسوم آراکلیان در این فضا داستان و شخصیت‌های داستانی خودش رو خلق کرده. جهودکشان کتاب تاریخ نیست، یک متن ادبیه که توصیف دقیقی از وضعیت و فضای اجتماعی و فرهنگی ایران عصر قاجار رو داره و خوندن این کتاب رو به همه علاقمندان تاریخ و فرهنگ ایران توصیه میکنم. اگر رمان‌های فارسی اواخر دوره قاجار را بخوانید، معمولاً با سفرنامه‌های داستانی، روایت‌های آموزشی یا ماجراهای فردی روبرو هستید. اما در جهودکشان تمرکز روی یک بحران اجتماعی است. شخصیت‌های مختلف هر کدام نماینده بخشی از جامعه و داستان حول یک مسئله سیاسی و انسانی شکل می‌گیرد، نه صرفاً ماجراجوی یک قهرمان. پژوهشگران ادبیات معتقدند از این نظر این رمان ساختاری بسیار مدرن‌تر از دیگر آثار همزمان خود دارد. شاید مهمترین ویژگی این کتاب زاویه دید آن باشد. در تاریخ نگاری سنتی معمولاً صدای اقلیت‌ها کمتر شنیده می‌شود، اما در این رمان خواننده جهان را از نگاه کسانی می‌بیند که قربانی خشونت هستند. به همین دلیل کتاب با آنکه در رده کتاب‌هایی درباره یهودی ستیزی قرار می‌گیرد، فقط درباره یهودیان نیست، بلکه درباره سازوکار نفرت، حذف و سرکوب اقلیت است. نکته دیگری که جهودکشان را جذاب می‌کند، جایگاه آن در تاریخ ادبیات فارسی است. این اثر احتمالاً حاصل ارتباط فرهنگی میان ایران و قفقاز است، منطقه‌ای که در اواخر قرن 19 یکی از مهمترین مراکز شکل‌گیری اندیشه‌های جدید، روزنامه‌نگاری، ترجمه و رمان نویسی بود.
آراکلیان که هم با فرهنگ ایرانی آشنا بود و هم با فضای روشنفکری ارمنی، نمونه ای از همین پیوند فرهنگی است. به همین دلیل جهودکشان فقط یک رمان ایرانی یا فقط یک اثر ارمنی نیست، بلکه محصول گفتگوی دو سنت ادبی در یک دوره پرتلاطم تاریخی است. نثر کتاب برای خواننده امروزی کمی دشوار است، اما جذابیت داستانها او را به دنبال خود می کشد. صحنه پردازی برای مخاطب ایرانی آشناست و تا حدی یادآور داستانهایی مانند هزار و یک شب است که وقایعی پشت سر هم رخ می دهد و ماجرایی تازه را در دل داستان بعدی می سازد. آراکلیان شخصیت پردازی دقیقی دارد و گاه برای بیان واقعیت و روشن ساختن حقیقت شخصیت‌های اصلی را در سایه قرار می‌دهد و مخاطب را برای تصویرسازی بهتر با خود به خلوت دربار و حرمسرا می‌برد. امروزه پژوهشگران ادبیات فارسی جهودکشان را یکی از مهمترین نامزدهای عنوان نخستین رمان تاریخی فارسی می‌دانند. اثری که دهه‌ها در سایه ماند اما اکنون آرام آرام جایگاه واقعی خود را در تاریخ ادبیات ایران پیدا می‌کند. شاید مهمترین دستاورد این رمان این باشد که یادآوری می‌کند ادبیات فقط برای سرگرمی نیست. ادبیات حافظه تاریخی یک ملت است. عرصه‌ای است که شهروندان با گذشته خود، سنت‌های فرهنگی و مذهبی و ایده ها و ایدئولوژی هایی که تاریخش را شکل داده اند مواجه می شود و می توانند در فضای انتقادی آنها را به چالش بکشند. کانال پرژن جوز افتخار دارد که به زودی نسخه صوتی این رمان تاریخی را بر اساس نسخه خطی موجود در کتابخانه مجلس در 16 قسمت در دسترس علاقمندان قرار